सलाम दोस्तों, आज हम बंजस पे जा रहे हैं। ये आप लोगों को ये रास्ता दिखा है। अब ये हम गाड़ी में बैठे हैं, जा रहे हैं। सलाम दोस्तों, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुसैन मिन्नी व अना मिनल अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सलाम मिस्तारियो। अस्सलामु अलैका या अली इब्न मुसर्रदा। دست ما سوی تو بالاست حرمت کرده دلها دست ما سوی تو لحظه آخر اومد پیش خواهرم اومدم نگاه کنم زینب جان حالا فران کن بگی و ببینم این لحظه الهی بین من و توست برادرم حالا که میخوای بری میدان دو تا خواسته از دل دارم خواسته گردنم اینه بذاری به طبق وسیعت مادرم گلوسو ببوسم یا مظلوم خواسته نرمو کرش میاد یعنی همسایه سرداری یا همین که وقتی بچار تو خیلی صدای شیعه هست و شنیدم دوان بچار خیلی بیرون
شهر مقابل شخص کشید علی گفت اگر که من زود واقعش را بیابم خون نشانتری پیدا شود چطوری گفت آن شد به صبح بود اگر از این گفتن جنگ پاک میاد بسیار سرکرد آن شد باید برم حق میشد بیش از 150 نفر گوش مراکش بودند حتی محمد علی گرفت که پانواقی نهید و محروم نزدیک بود برای مادر که فرزند دلبندش را به میدان جنگ بفرستد وقتی میداند هیچ بازگشتی نیست. اما این میدان آزمون شهادت و راه شهادت و سعادت است. پیش مولای برو، اذن میدان بگیر و شجاعتی که از پدر است به ارث بردیدم به دشمنان بچشان. تو فرزند امام حسن مشتبه هستی، خون علی در بنای دوست. برادر عزیزم قبل برو ایجاب شیرین